رفتم هنرستان نقاشی، امتحان داشت و یه ذره تمرین کرده بودم. امتحان داشت 4 تا مستند ملی، نمیدونم مینیاتور، نمیدونم نقاشی، از ما امتحان گرفتن. به منم گفته بودن، چون سنم فکر کنم 1 یا 2 سال بزرگ بود، رئیس هنرستانم یه خانومی بود، گفت اگه شاگرد اول تا 10 بودی رات میدیم. گفتم باش. من شاگرد دوم شدم فکر کنم. بس بعد دوباره رفتم برای روز ثبت نام، این خانومه یه ذره داشت راه نمیداد. گفتم چرا خانم؟ گفت آخه تو اینجا کار زندگی نداری، نه خونه داری، نه زندگی داری، نه هیچکی نداری، تنهایی. ما الانم راد میدیم، شروع میکنی بعد نمیتونی بیا اینجا یه نفرم میگیری. حالا من با زبان بی زبانی میگم خانم شما یه کاریش بکنید، من میام دیگه. آقا شما گفتی اول تا نمیدونم 10 بشی. یه آقایی بود که بعدم فهمیدم این کی، اون به زور گفت خانم بابا قبول شده راش بدید دیگه، دعواش کرد. بعدم فهمیدم اون انسان نیکسرش که کمک کرد به من هیچ کسی جز بهرام علیوندی نبود. با اینکه کم دوره هنرستان ما با ما بود، ولی همیشه یادش پیش من هست و جزو نقاشای بسیار ارزشمندی بود که همیشه تو ذهنم مونده. یکی 2 سال قبل از انقلاب بود که دیگه من 1 سال و نیم هنرستان شروع شد و اون دوره از انسانایی که خیلی برام جذاب بودن یادم بود از هنرستان آقای شریف آبادی بود. خیلی حمایتگر بود و خیلی آزاد میذاش کار کنم و بسیار انسان مؤثر و معلم بسیار بی‌نظیری بود. آقای ایزدپناه معلم طراحی ما بودن. تو اون دوره کاراشون رو خیلی دوست داشتم. عشق به کار و فضای کار که منو به نقاشی جذب کنه، آقای ایزدپناه مؤثر بودن، چون فضایی رو کار میکردن که من دوست داشتم. که منتها آقای ایزدپناه بعدن دیگه فضای بیشتر تاکیدشون رو آبرنگ بود، فضای شخصی دیگه نتونستم کاراشون رو تعقیب بکنم. آقای محمدی بود که بعد از یه مدتی رئیس هنرستان ما شد. یادم اومده بودم تهران، مقدار اعتماد به نفسم هم کم شده بود، روابط عمومی هم ضعیف اصلا. ولی جالبه که انقدر این آدم صمیمی بود، من با این میرفتم دفتر پیش آقای محمدی میشستم، رفیق شده بودیم. و جالبه که چون شرایط اقتصادی من خیلی بد بود، گاهی طراحی که میکشیدم این آدم بدون کسی بدون از من میخرید. خودش یه حمایت مالی برای من بود. تمام اون دوره هنرستان واقعیت باید بگم که بسیار اوضاع احوال مادی بد بود. پدرم شرایطی داشت که اونجا شاید گاهی بهش سر میزدم یه اندک پولی رو به من میداد که اونم من به زور میگرفتم. یعنی اون به زور میگفت اینو بگیر، من میگفتم نمیگیرم، میگفت باید بگیری. یعنی اینجوری بود، ولی شرایطش اینجوری نبود. پدر من با وجود اینکه یه کارگر بود و اون دوره هم که من تهران بودم باز توی خرم‌دره اونجا کارگری میکرد، این آدم انسان بزرگ و فرهیخته‌ای بود. یعنی هر چی بیشتر از این آدم یادم میاد احساس کنم این آدم در درون اون فقر بسیار به لحاظ دیدگاه و فضاش انسان بسیار غنی بود. جالبه نامه‌ای که تو اون سن برای من مینوشت جناب آقای زاکری. یعنی خیلی محترمانه با من برخورد میکرد و انسان بی‌نظیر زندگی من بود. نه مخالفتی نداشت، ولی دلواپس من شدید بود. می اومد مثلا یکی 2 بار، مثلا 2 بار شاید اون دوره هنرستان اومد به من سر زد، معلوم بود دلواپس منه. بعد بهش گفتم میشه بیای هنرستان ما؟ گفت نه نمیام. گفتم هنرستان ما؟ گفت آخه من روم نمیشه با این وضع و اوضاع بیام. بعد قول داد به من که بریم هنرستان ولی من نگم بابامه. گفتم باشه. بعد جالبه که اومد و من به همه بچه‌ها گفتم این بابامه و با افتخار گفتم و از این بابت خیلی خوشحالم که تو اون سن دیدگاهی پیدا کرده بودم که آدمای این چنینی خیلی برام با ارزش بودن. یعنی اون نگاهی که انسان‌های زحمتکش و با دستان پینه بسته دوست داشتم ببوسم اون دستا رو و این دیدگاه باعث میشد که اون موقع آشتی عمیقی بین من و پدرم اتفاق بیفته.
این 2 نفر از بچه هنرستانی بودی که یادم نمیره، یعنی یادشون گرامی میدارم. یکیش امیرحسین اسدی بود، کم کلاس من بود. وقتی سال 2 و 3 هنرستان بود تو جنگ شهید شد. نقاش بسیار خوبی بود تو اون سن، اصلا باور نکردنی، ولی جنگ میبلعید. یکی دیگه علی شعبانی بود، اونم تو فضای من بود، تنهایی زندگی میکرد با فقر شدید. آخر سربازی که رفت کارتش رو بگیره شهید شد. به نظر من سازنده ترین دوره تو زندگی من بود و بسیار رو زندگی و کار من مؤثر بود. برای این که اصلا برعکس هنرستان‌های فعلا که الان خیلی دروس رو برای بچه‌ها زیاد کردن و مشخصا اینا رو به کنکور آماده میکنن، من تو اون 4 سال حرفی از کنکور نشنیدم. حتی به نظرم نمیخواستم من برم کنکور بدم، اما تخت کار دائما پیش من بود. فقط طراحی میکردم، درسام هم ضعیف بود، درسم نمیخوندم ولی طراحی کار میکردم. الان بالعکسش، شدیداً درس فضای هنری کمتره. به همین خاطر من لازمه که بگم دوره هنرستان دوره بسیار خوبی برای من بود و واقعا از همینجا، از تمام اون کسانی که تو اون دوره رو فضای کار من تأثیر گذاشتن، حالا بعضی اسمشون یادم نمیاد، واقعا سپاسگزارم. دوره هنرستان هی میگشتم دنبال استاد ببینم با کی کار کنم. رفتم دیدم آقای الخاص اونجا درس میدن. بعد رفتم پیدا کردم این کلاس خیلی جدی دارن، مدل اونجاست، 50-60 نفر نشستن اونجا دارن طراحی حالت کار میکنن، طراحی فیگور، که چقدر برای من جذاب بود. رفتم شروع کردم کلاس ایشون و بعدم بهش خواهش کردم که آقای الخاص من میتونم بیام ولی تو رو خدا با ما حساب کتاب نکنید. ایشون هم پذیرفتن. یه دوره بعد جالبه که ایشون منو مجانی را دادن و من شده بودم جزء اپوزیسیون کلاس ایشون. یعنی مثلا میگفت اینجوری، میگفتم نه اینجوری خوبه. من موندم که این آدم چقدر صبور بود نسبت به آدم. به زور رفتم کلاسش، مجانی رفتم. روز جوجمانم کارامو جدا زدم به عنوان یه اپوزیسیون، به عنوان یک خلاصه داستانی داشتیم از بلاهت‌های دوره جوانی که خنده‌دار برام. الان بعضی از بچه‌ها رو می‌بینم خودمو توشون می‌بینم. ولی من هنوزم که هنوز تأثیرات طراحی حالت آقای الخاص روی من تاثیرگذاره تو کلاسام. اهمیت طراحی و وفور طراحی که تأکید داشتن رو از آقای الخاص یاد گرفتم. بعداً رفتم یک کتابی رو پیدا کردم، تکنیک و روش طراحی اثر کیمون نیکولایدز، که دقیقاً سیستمی رو داشت میگفت که آقای الخاص برای طراحی حالت انسان و فیگور اونجوری به ما درس میداد. من سال 60 درس هنرستانم تموم شد و یه حادثه بعد برام اتفاق افتاد و اونی که به محض که تموم شد میخواستم برم دیدن پدرم فوت شد. و به لحاظ اینکه ایشون هم مادر من بود و هم پدرم، خب خیلی من شیکوند. بعد دیگه اون موقعم یادمه کلاس آقای کسراییان میرفتم و اینم به خاطر لطفی که داشت گرفته بود عکسای پدر من خودم گرفتم، بزرگ زده بود، منم تنها زندگی میکرد، داشت منو دیوونه میکرد. هم از دست داده بودم پدرم، هی عکساشو باید تو اتاقم میدیدم. گفتم که اینجوری که نمیشه تحمل کرد، یعنی واقعا داشتم اذیت میشدم. گفتم یه مسکن خوب چی الان حالمو خوب کنه؟ سربازی. بعد چون انقدر طوفانی بود، دوره جنگ بود، میتونست یه ذره ذهن منو آروم کنه و خودم انداختم تو سربازی. اونم در زمانی که همش تو خیابونا آژیر و غیره و استرزمندگان هی تو رادیو داشت میگم. منم کاملا آدم ترسو، اصلا هم دوستم داشتم برم بمیرم. سربازی من آموزشی رو 01 بودم. بعد دژبان افتادیم، ما رو برای اسرای عراقی فرستادن سمنان، یه بیابونی بود، اسرای عراق اونجا بودن و من شباب به خاطر ناراحتی اونا گریه میکردم، دلم میسوخت. اصلا باورم نمیشه این جنگ چی؟ یعنی بابا این الان میبینم مثلا دوست من آخه چطور میتونه اصلا خاطراتی از اون دوره دارم. یا دوره بعدیش ما رفتیم عراق، دوره سربازی، بازم من نگهبان بودیم توی اردوگاه اسرای عراقی. اسیری را دیدم که با نخی که از لنگ در آورده بود، با این نخ عکس زنشو روی پارچه سفید بافته بود.
عجیبه میگم، مثلا اون دوره عجیب غریبیه. من اسلحه دستم بود، نگهبان بودم، به من گفتن زاکری، بله اسیر رو از سمنان باید ببری بیمارستان مریضه. آمبولانس اومد، ما هم یه بیابونی بود 30-40 کیلومتر تا سمنان فاصله داشت. من نگهبان این اسیرم. اسیر نشست اونجا پشت آمبولانس، منم اینجا، 2 صندلی عین من شما که روبرویم، اون تا نزدیکتر. صورت اسیر اینجاست، اون چشاش بسته است، صورت منم اینجا. 3 رو تا 1 ساعت، من موقع نقاش بودم دیگه، من چهره این آدم رو نگاه میکردم، از خودم سوال میکردم این کجاش دشمن منه؟ باورم نمیشد. و اینجاش عرق کرده بود و این منو نمیدید، چشاش بسته بود و من میدیدمش و این نمیدید من دارم براش گریه میکنم، اما اسلحه دستم بود که خواست دره بکشمش. تناقضای عجیبی رو ما تجربه کردیم تو اون دوره. سپری شد، 2 سال سربازی تموم شد. من اصلا نمیخواستم برم دانشگاه، اومدم بیرون، گفتم نمیخوام برم اصلا، من اینو ادامه میدم و اینا. یه دوست بسیار گرامی، من همیشه شانس من دوستان بودم واقعا، من مدیون خیلیام. یه دوست گرامی داشتم، فهیمه سوادکوهی گوران، گفت علی بی خود میکنی، باید بری دانشگاه. منم قدبازی گفتم نه و این گفت باید بری. منم والا اومده بودم از سربازی بیرون، باید کار میکردم، دنبال یه قرون 2000 پول بودم. با این حال هم رفتم کارم رو شروع کردم، هم درسم رو خوندم. حالا جالبه بدونی اولین کاری که شروع کردم چی بود؟ انتشارات بهار قدم میزدم، یه آقای شروه باش دوست شده بودم. حالا شما میپرسید با شروه چطوری دوست شدی؟ تو همون انتشارات بهار انقدر این آدم صمیمی بود این آقای شروه که باش دوست شد. بعد از سربازی اومدم، گفت چیکار میکنی؟ گفتم سربازیم تمام شد. گفت بیکاری؟ گفتم آره. گفت بیا من برات کار جور میکنم. کتاب فروشی انتشارات بهار کوچه پایینیش یه جایی بود که اونجا کتابا اون موقع تنهایی چاپ میشد، عکس نداشت. یه نفر می‌خواست این عکس‌ها رو بچسبونه تو اون صفحات خالی و این کار من شد. بعد اونجا کارمو شروع کردم، یه پولی هم اونجا میگرفتم. بعدم اونجا خسته شدم، باز آقای شروه گفت میفرستمت پیش دشبان مولاژ و من فرستاد پیش اون مولاژ کار میکردم صبح تا غروب. در حین این کار که 5-6 ماه طول کشید، من درسم هم میخوندم به اصرار فهیمه سوادکوهی. ایشون هم باز از دوستای من بود که باشون دوست شده بودم، یه جوری که اصلا من باشون زندگی میکردم. چون من آخه یکی به من میگفت من به تو حسودیم میشه. گفتم چرا؟ گفت بابا ما یه مادر داریم دیگه، معلومه مشخصه. چون آخه جالبه بدونید من عکس مادرم هم ندارم، چون عکسی نداره یه مادر عامه برای من، یعنی همه مادرها مادر من که نمیدونم مادر من چه شکلی، پس هر مادری میتونه مادر من باشه. بعد به من میگفت چون مادرت اینجوری بوده همه مادر تو هن. حالا منم چون آدم اینجوری بودم همه دوستای من میشدم و همیشه یه جوری حمایت کرد. بعد ایشونم از گرافیستای خیلی خوب بود که با برادرش دوست بودم، مهدی عزیز، و بعد دیگه همیشه ما خونه اینا دیگه با هم دوست بودیم، رفت آمد داشتیم و اینا دیگه. فهیمه عزیز خیلی به من تاکید کرد و منم رفتم. حالا صبح میرم کار، شب میام درس تو اتوبوس برای کنکور، یعنی به این میزان درس میخونم، باید کار میکردم. بعد از چند وقت خیلی هم اصرار نداشتم برم، روزنامه رو که دیدم باز کردم قبول شدم، اصلا عوض شد نگام. اصلا تا حالا اسم من تو روزنامه، حالا تو خیابون دارم شادی میکنم، یه نفرم نیست باش سهیم شم ببین من قبول شدم، دارم شادی میکنم. که دیگه مرحله دومم کار کردم و دیگه هنرهای زیبا قبول شدم. 7-8 تا رشته‌ای که بود قبول شده بودم و رتبه خوبی داشتم و بعد دیگه رفتم هنرهای زیبا و درس شروع کردم سال 63.